همراه شو عزیز، کاین درد مشترک هرگز جدا جدا درمان نمی شود. چاوش تصویر موسیقیایی یک دوره تاریخی در ایران هست. با داستان طلوع و غروب این کانون موسیقی ایرانی آشنا بشید. سلام، حسن سرچو هستم. خوش اومدید به برنامه آپارات این هفته. چاوش یه نام آشنا در موسیقی ایران هست. کانونی که کسانی مثل هوشنگ ابتهاج، محمد رضا لطفی، پرویز مشکاتیان، حسین علیزاده، محمد رضا شجریان، شهرام ناظری، کامکارها و خیلی از نام‌آوران و بزرگان دیروز و امروز موسیقی ایران رو زمانی زیر یک چتر گرد هم آورد. این مجموعه موسیقی ایرانی رو وارد بستر شرایط رخدادهای اجتماعی کرد و همپای تحولات اجتماعی پیش رفت. برای خیلی ها کانون چاوش و کاست های موسیقیش یادآور یه دوره خاص و پرتب و تاب در ایرانه. کانون چاوش با مدیریت محمد رضا لطفی و از کمی دورتر هوشنگ ابتهاج گرچه عمری کوتاه داشت، اما دوره‌ای استثنایی از تاریخ موسیقی ایران رو رقم زد. فیلم چاوش از درآمد تا فرود روایتی است از چگونگی شکلگیری و عاقبت این مجموعه. این فیلم ساخته آرش رئیسیان و هانا کامکار هست. هانا کامکار سازنده این فیلم متولد سال 59 و تحصیل کرده کارگردانی سینما در دانشگاه سوره و همینطور کارنامه‌ای پربار در زمینه خوانندگی، موسیقی، بازیگری و عکاسی داره. آرش رئیسیان هم که کارگردان مشترک این فیلم هست، فیلمساز و تدوینگره و متولد سال 48 و دانش آموخته کارگردانی سینما از همون دانشگاه سوره. در یکی دو دهه اخیرم او در زمینه مستندسازی بسیار فعال بوده و مستندهایی با مضامینی درباره نقاشی، معماری، موسیقی و همینطور تاریخ ایران ساخته. چاوش از درآمد تا فرود هم که در سال 96 ساخته شده از جمله این فیلم هاست، فیلمی که حدود 15 سال ساختش طول کشیده. این هفته چاوش از درآمد تا فرود رو میبینیم و برای صحبت در مورد این فیلم از سیما بینا، خواننده نامی ایران و همینطور عضو گروه چاوش در یک دوره، و سپیده یه رئیس آداد، خواننده و پژوهشگر موسیقی ایرانی دعوت کردیم که همراه ما باشن و درباره این گروه بیشتر صحبت کنیم. فریده اسماعیل پور، مستندساز و پژوهشگر سینمایی، هم از منظر سینمایی این فیلم رو تحلیل خواهد کرد. خیلی ممنونم از حضور همگی، به ویژه سیما بینایی عزیز و سپیده رئیس آداد نازنین که دعوت ما رو برای حضور در این برنامه پذیرفتن. خب به اتفاق شما فیلم رو ببینیم، بعد پای صحبت میهمانان برنامه خواهیم نشست. Thank you.
وقتی انقلاب شد ماها دیگه هی انگیزمون بیشتر شد که یک جایی رو بیایم درست کنیم، یک کاری بکنیم. و به ارشد ساختمونی که یه موقعی سایه حتی اونجا خودش سکونت داشته تو خیابان حقوقی، پلاکش هم 110 هنوز یادمه. از جمله شماره تلفنش 75240. اونجا رو ما برای چهارش انتخاب کردیم و اون وقت دیگه شاد بودیم و یه جای خونه ای پیدا کردیم که خونه همه ما میشد. همه کمک کردن، همه بچه ها، حتی خانماشون. یکی پرده میدوخت، یکی به هر حال وسایل آشپزخونه تهیه میکرد و خیلی خوشحال. اساسنامش هم این بود که هدف کار فرهنگی، ترویج موسیقی از طریق کلاس های آموزشی و تولید اعضای کانون چاوش. لطفی یه خونه‌ای داشت در خیابان امیرآباد که یک زیرزمینی داشت. این زیرزمین خیلی عرضش کم بود که این زیرزمین رو بچه‌های گروه اسمش رو گذاشته بودن اتوبوس. واقعا ما همدیگه رو نمی‌دیدیم. بچه‌ها روبروی هم، دو تا روبروی هم توی این اتوبوس می‌نشستیم و سرودها رو تمرین می‌کردیم. یعنی گروه بودیم ولی می‌بایستیم راهروی بشینیم به جای دور هم نشستن. هر کی که آهنگ می‌آورد می‌گفتیم راننده امروزونه. همراه شو عزیز کین درد مشترک هرگز جدا جدا درمان نمی شود. بله، من فکر میکنم فیلم بسیار مهمی هست به دلیل اینکه میپردازه به اتفاقات موسیقایی اواخر دهه 50 و اوایل دهه 60 و در واقع یک روایتی هست از موسیقی، یک دورانی از موسیقی کشور ما. در این حال که چاوش رو بیان کرده، تاریخ اون مقطع زمانی موسیقی ما رو هم، حرکتش رو خیلی مرحله به مرحله قشنگ اومده جلو و گفته. اهمیت ثانوی اثر اینه که اتفاقات تاریخی و سیاسی و اجتماعی جامعه ایران با قصه و سرنوشت این گروه موسیقی گره خورده و روایت میشه. از خون دل نه
چاوش از درامت ها فرود رو دیدیم، ساختی آرش رئیسیان و هانا کامکار، روایتی از سرگذشت مهمترین گروه موسیقی ایرانی در گفتگو با اعضای کانون چاوش، گروهی تأثیرگذار و پیشرو که موسیقی ایرانی رو به بستر تحولات اجتماعی ایران وارد کرد. این فیلم مستندیه که مبناش بر ثبت تاریخ شفاهی و استفاده از مواد و آرشیو تصویریه. در مورد ارزش های سینمایی این فیلم در ادامه برنامه با فرید اسماعیل پور، پژوهشگر و مستندساز، بیشتر صحبت خواهیم کرد. اما اول بریم سراغ میهمانان دیگر برنامه این هفته، خانم ها سیما بینا و سپیده رئیس سادات. خوش آمده مجدد میگم به هر دوی شما. خب گفتگو رو با شما شروع کنیم خانم بینا. فیلم از نظر شما آیا فیلم جامعی در مورد گروه چاوش هست؟ اولا که خب منم درود بگم به همه هموطنان عزیزم و بیننده های برنامه شما. بعد برای من در واقع یک فیلمی بود که در وهله اول خیلی خوشحال شدم از دوباره دیدن چهره دوستانم، خاطر انگیز بود و دلتنگ از کسانی که نبودن و جاشون خیلی خالیه. یعنی مثل یک جور فیلم اشک‌ها و لبخندهاست برای من این مجموعه. میخوام از این مستندی که آرش خان رئیسیان و هانا جان کامکار که خیلی دوستش دارم تهیه کردن، من مخصوصا سپاسگزاری کنم بر این که در این حال که چاوش رو بیان کرده، تاریخ اون مقطع زمانی موسیقی ما رو هم، حرکتش رو خیلی مرحله به مرحله قشنگ اومده جلو و گفته. به نظر شما خانم بینا اهمیت و نقش این گروه در موسیقی ایران در چه است؟ چاوش یک مقطع کوتاه چند ساله ای بود بعد از انقلاب. این سرودهای انقلابی و این حرفا خیلی تاثیرگذار بود، ولی به نظر من حرکت مهمی بود که حالا من میخوام بگم که یک چنین جمع هماهنگی هیچ وقت ندیده بودم. اینجا همه ما مثل خانواده بودیم، میرفتیم پیش آقای ابتهاج، میشستیم صحبت میکردیم، این بچه ها همه درد دلهاشون رو میگفتن، حرفاشون رو با هم میزدن، افت و خیزهای جامعه رو با هم دیگه تقسیم میکردن، گفتگو میکردن. اینا به یک همدلی به وجود آورد. این گروه جوان یک روحیه همون دانشجویی که همیشه هست و یک روشنی و یک پیوندی که حالا به هر حال این انقلاب هم کمک کرده بود، یک پیوند بیشتری با هم پیدا کرده بودن توی اون درد و ناراحتی ها که معمولا ما ایرانی ها فرصتی که میشه بیشتر به هم پیوند پیدا میکنیم توی این زمینه ها. بعد با موسیقی حرفهای خودشون رو میزدن که در واقع مثل یک ورق تازه ای از موسیقی، تاریخ موسیقی ما شد. شما و خانم هنگامی اخوان هم به عنوان خواننده با این گروه همکاری داشتید، فضا چطور بود برای شما و چی شد که در واقع این همکاری قطع شد یا اثری از شما در حقیقت در چاوش دیده نشد؟ حقیقت رو اگه بخواین، من خب یه جورایی بهم میگن تو فرزند رادیو هستی. من از گلهای رنگارنگ که اون هم باز یک کانون خیلی خوب و محیط خانوادگی در واقع برای من بود، بودم با بچه ها همیشه، خب در استودیو بودم گلهای تازه با همین خانواده موسیقی خودمون و در چاوش هم تداوم همین همکاری و کنار هم بودن بود که همه با هم هم خب واقعا استفاده دادیم اومدیم. بعد از انقلاب چاوش که شروع شد، من و خانم هنگامه اخوان بودیم توی چاوش، میرفتیم میومدیم. من و هنگامه خب میخوندیم قطعاتی که لازم بود، حتی ضبط کردیم، ولی یکی از این کارها که همون افشاری بود که من خونده بودم، بعد چاوش هشت بود، یه طرفش آواز من بود کاست شده بود، طرف دیگه آقای شهرام ناظری بودن. یه کمی این تا اینکه پخش شد از منکرات آمدن
و جمع کردن این نوا رو دیگه، یعنی اون کمترین دلخوشی هم که برای پخش این نوارها بود که دست به دست هنرمندا خودشون به مردم ارائه میدادن، اینم با این بی احتیاطی داشت از بین میرفت این شانس. بنابراین جمع کردیم نوا رو و اون طرف رو آقای لطفی خودش تکنوازی کرد مثلا به جای آواز من. یادم میاد که هنگامه اخوان با اون صدای قشنگ که واقعا چقدر مناسب آواز بود وارد شدن، با آقای لطفی کار میکردن، بله دشتی و اینا کار میکردن با آقای مشکاتیان که قرار بود کنسرت بدن، همه اینا ناکام شد. یا اینکه بیات اصفهان رو کلی کار کرده بودن با آقای علیزاده که به هر حال اینا خیلی افسوس نشد که کاست بشه یا اینکه تولید بشه و در دسترس مردم قرار بگیره. توی اون گروه دیگه ما چیزی نتونستیم بخونیم، یعنی یه تمرینایی میکردیم، مثلا یه سری کارایی بود که بعدها یه طور دیگه اجرا کردن آقای لطفی، ولی حتی میرفتیم با گروه اونجا تمرین میکردیم، همه متوقف موند. ولی توی اون موسیقی های سرودی که یک موقعی بود، من اینو تعجب میکنم که دیگه چرا دوستای ما اون موقع از صدای خانوما استفاده نکردن. خب من بودم، هنگامه بود، هنرمندای دیگه بودن مثل خانم رسائی نازنین، اینا به هر حال حضور داشتن، حالا جاوش نبودن، ولی مثلا برای سرود اون موقع دیگه توی اون بلوش آدم میتونست لااقل کر بگه، با هم خوندن اجازه داشت و ما همش تقصیر دیگران میذاریم یک جور کوتاهی های خودمون رو. ولی به هر حال بعدها میدونم که هر کدوم این هنرمندای ما هر فرصتی شد، مثل آقای علیزاده، مثل مجید درخشانی یا خود آقای شجریان، صحبت هایی کردن و از این کمبود همیشه یاد کردن. ولی خب مثلا اون موقع که چی میگن، به هر حال خودمون شده بودیم دیگه، چرا مثلا فراموش کردن که از صدای زن استفاده کنن؟ نه اینکه منو، ولی کلن یک صدای زن هم بیاد دیگه توی اون سرودا. و سرنوشت اون تک اثری که از شما ضبط شد در چاوش، البته جلوش رو گرفتن و خب تکیش رو در این فیلم ما شنیدیم، چه بود؟ یه چند تا کاست پخش شد که منکرات اومد جمع کرد، ولی خب بعدن دیگه همینطور نمیدونم جایی از رادیو رسانه رسمی پخش نشد. بیشتر توی کاست هایی که خودمون خصوصی میدادیم و دوستامون گذاشتیم و بالاخره در دسترس دوستدارانمون قرار گرفت. خانم بینا، اوایل انقلاب گروه های سیاسی مختلفی در ایران فعالیت می کردن و گفته می شه، حالا در طول فیلم هم حرفش هست، که اون زمان حزب توده خب نزدیک بوده به این مجموعه. واقعا چقدر چاوش متأثر از فعالیت گروه های سیاسی و یا مثلا حزبی مثل حزب توده بود و چقدر اصلا در آثاری که این گروه تولید میکرد آرمانهای سیاسی تبلیغ میشده یا توجه میشده بهش؟ اینطوری نبود. من بهتون بگم که چاوش اصلا سیاسی نبودن. ببینین، دیروزم اتفاقا با آقای ابتهاش که صحبت میکردم، من خودم هم همینو سوال کردم، میگفتن که اتفاقا من چون حالا توی اون گروه بچه ها بودم و به اصطلاح سیاسی بودم، خیلی اصرار داشتم که حتی اگه کسانی اون موقع میگفت، میدونیم که احوالات چریکی زیاد شده بود دیگه توی جوونا اون زمانه، میومدن روزنامه داشتن، پیغام داشتن، چیزی داشتن، توی اتاق منم اوپن بود همیشه و میومدن صحبت میکردن، حرفی میزدن، هرچی، میگفتم اگه دارین میرین روزنامهاتون هم برداریم ببرین، اینجا چیزی جا نمونه روی میز من از مجاهد و چریک و هر نوعی که باشه. و بچه هم همینطور، هر کسی یک مرام خودش رو داشت و به طور کلی فضا طوری شده بود که جوانهای ما به خصوص و مردم داشت تمرین سیاست می شد و یک روحیه یاد گرفتن سیاسی بودن و نگاه بهتری به اجتماع کردن و اوضاع احوال و اینا، همه یک استعدادی بود که توی این جوونا و بچه ها بود به هر حال، ولی هیچ
مثلا خیلی وقت اون موقع ها یادم میاد که به ماها هر کدوممون از طرف این احزاب مختلف سیاسی پیشنهاد میشد که کلاس بذارین برای ما یا سرود و آهنگایی میوردن که بخونین برای ما، ولی یادم میاد که اصلا به هیچ وجه ما به عنوان اینکه کلاسی مخصوص اونا قرار بدیم و داشته باشیم یا جزو حزبی بشیم به هیچ وجه این مرام ما نبود. اشاره کردید به آقای لطفی و تأثیرش بر اداره این گروه. در طول فیلم بحثای مطرح میشه در مورد شیوه اداره چاوش، دمیان شورایی و خیلی دموکراتیک بوده و این داشته تمرین میشده و بحثی هم مطرح میشده که آقای لطفی بسیار مقتدرانه و حالا به تعبیری دیکتاتور مآبانه برخورد میکرده و اداره میکرده. کدومی که از اینها؟ از دیکتاتوری لطفی به هر حال یک چنین روحیه‌ای داشت که حالا ما که سنای بالاترشون هم دیدیم و هم دیدن اون موقع که با اون فرم و هیبت و این چیزایی که درست میکرد، قد بلند و این احوالات و اون سکوت و مرام خودش احترام برانگیز بود، ولی در این حال خیلی رئوف بود آقای لطفی. یعنی آدم قد بد اخلاقی نبود آقای لطفی، ولی یک تیپی داشت که صحبتش مطمئن میگفت و حرفش رو پرسیمین شد. خب با تجربه اینکه شما هم در جریان مسئله رخدادهای چاوش بودید، در اون زمان از نظر شما چه چیزی باعث شد که دیگه چاوش حتی در دور بازگشتش هم وقتی که آقای لطفی هم به ایران برگشت دیگه نتونه ادامه بده و متوقف شد؟ پراکنده شدن. البته خب همین رفتن آقای لطفی یه بخشی از قضیه بود، رفتن آقای افتخار همینطور، بچه‌ها هر کدوم جدا جدا پراکنده شدن و هر کدوم برای خودشون تکنوازی میکردن. خب اوضاع احوال اجتماع هم طوری بود که آمادگی اینو داشت که مثل الان همه پراکنده میشدن. این مدیریت و این انسجام از بین رفت، هم اجتماع باعث شد، هم یکی یکی بچه ها که هر کدومشون، نه اینکه تنها آقای لطفی یا آقای ابتهاج، ولی هر کدوم از هنرمنده ها رفتن به طرفی. در سفری که بعد از مدت ها آقای لطفی اومد و این پراکندگی ایجاد شده بود و هر کدوم از این هنرمندای گروه چاوش به هر حال در تنهایی خودشون گروهی تشکیل داده بودن، تک نوازی کرده بودن، رو کاست ضبط کرده بودن که به فروش برسه، ارائه بدن. اینها باز وقتی که لطفی اومد یک جلسه ترتیب داد که همه این خانواده قدیم موسیقیش بیان جمع بشن، رفتیم نشستیم یک جا دور هم بودیم و همه درد دلشون رو میکردن، گفتن لطفی جان تو که رفتی و ما هم همینطور پراکنده شدیم و هر کی بر خودش کار میکرد، ساز نوار طوری شده که ما میزنیم، ساز میزنیم، زحمت میکشیم، یک نفر اصلا فروش نمیره اینطوری. بعد یادم میاد که لطفی اینطوری صحبت کرد که الان اتفاقا آقای طلویی اشاره کرد توی این فیلم که دلنشین نبوده حرف لطفی براش تو اون جلسه. و منم چون همیشه کارم به هر حال در این حال با عثمان و این محلی ها کار میکردم، با عثمان خافی که دوتار نواز من بود رفتم تو این جلسه بودم. لطفی گفتش به بچه ها که خب عزیزای من، شما چرا میخواین هر کدوم تک تک باشین؟ اگه که یک دونه ساز یک نواخت میشه خرید نمیکنن کاستتونو، دو نفر بشین با هم بزنین، سه نفری چهار نفری بزنین، چه عیبی داره؟ یا اینکه گروه چرا همش خواستین تشکیل بدین؟ خودتون همه این همه با هم دیگه کارهای عالی انجام دادین، چرا پراکنده شدین؟ و این حرفا من الان طوری میبینم این سازها رو، حالا من حرف لطفی رو میزنم و براتون، این حرف من نیست، که هیچ کدوم حسی نداره، دور شدین از کار هنریتون، به یک فکر دیگه افتادین، نگرانین، هی میخواین بفروشین، هی میخواین گروه تشکیل بدین، اینا این چه کاراییه؟ من الان دیگه طوری شده این سازه شما که هر کدوم چقدر هنرمند بودین، چه آثاری به وجود آوردین، حاضر نیستم دیگه با هیچ کدومتون برم رو صحنه، ولی با عثمان میرم رو صحنه، با عثمان میرم رو صحنه، ولی در اینکه هنوز نفس موسیقی در سازش هست.
خلاصه یه همچین حرفایی هم زد دو مرتبه لطفی براشون. خیلی ممنون و متشکرم از شما خانم سیما بینا. خب بریم سراغ مهمون بعدی برنامه این هفته، سپیده رئیس‌آداد، خواننده و پژوهشگر موسیقی ایران و از نسل جدیدتر موسیقی که با نگاهی دورتر و پژوهشگرانه فعالیت‌های موسیقی ایران و خصوص موسیقی زنان رو پیگیری کرده و می‌کنه و در مورد آواز زنان هم کار بسیار کرده. خانم رئیس‌آداد، از نظر شما فیلم آیا فیلم جامعی درباره گروه چاوش هست؟ بله، من فکر می‌کنم فیلم بسیار مهمی هست به دلیل اینکه می‌پردازه به اتفاقات موسیقایی اواخر دهه 50 و اوایل دهه 60 و در واقع یک روایتی هست از موسیقی، یک دورانی از موسیقی کشور ما و اولین قدم‌ها هست برای اینکه یک روایتگری بکنه از اون بخش از تاریخ. ولی در جواب این سوال که این فیلم جامع هست، فکر میکنم که نه، به دلیل اینکه دو کمبود من در این فیلم احساس میکنم هست. یکی عدم حضور، شاید اگر یک در واقع جامعه شناس یا یک منتقد موسیقی در این فیلم باشون گفتگو میشد، میتونستن تصویر شاید خونساتر یا دقیق تری از وضعیت موسیقای جامعه در اون دوران بدن. برای اینکه دائما ما میشنویم از افرادی که باشون صحبت میشه، هنرمندان، یک جور در مورد این مسئله تاثیر موسیقی چاوش روی جامعه صحبت میکنن، ولی من فکر میکنم ما میتونستیم تصویر دقیق تر روشن تری از این بخش داشته باشیم. چیز دیگری که به نظر من کم هست، مسئله دیگه، نکته دیگه، غیبت اعضای اصلی، چند تا از اعضای اصلی کانون چاوش هست. یعنی خب به طور مشخص منظورم آقای هوشنگ ابتهاج، آقای لطفی به عنوان در واقع به عنوان حامیان معنوی و موسیقایی، آقای لطفی به عنوان آهنگسازان اصلی و موسیقایی این کانون، پرویز مشکاتیان به عنوان یکی از آهنگسازهای اصلی، خانم سیما بینا به عنوان در واقع یکی از خواننده های کانون چاوش که فکر میکنم پر سابقه ترین هنرمندان اون کانون بوده باشن، چون دو دهه قبل از این که کانون چاوش تأسیس بشه ایشون شروع به فعالیت کردن و مردم با صداشون در رادیو آشنا بودن. این هستش که فکر میکنم اگر که حضور این اشخاص در این فیلم رو ما میتونستیم داشته باشیم، میتونستیم تصویر دقیق تری از وضعیت موسیقی چاوش داشته باشیم. و خب البته فیلمسازان این فیلم میگن که تلاش کردن آقای لطفی، آقای ابتهاج و همینطور آقای مشکاتیان رو در فیلم داشته باشن، اما هیچ کدوم اونها حاضر نشدن که جلوی دوربین قرار بگیرن به هر حال به دلایلی. و فیلمسازان خب البته در فیلم سعی کردن که در مورد نقش آقای لطفی به خصوص و آقای ابتهاج صحبت کنن، البته کمتر به آقای مشکاتیان و اهمیتش توی گروه چاوش پرداخته شده. شما خانم رئیس‌آداد اهمیت و نقش چاوش رو در موسیقی ایران در چه میدونید؟ من فکر میکنم برخلاف اون باور عمومی که هست و اون ادعایی که هست که چاوش در واقع موسیقی چاوش جریان ساز بوده و ما تأثیرات اون موسیقی رو در دهه های بعد از انقلاب میتونیم بشنویم، به نظر من اینطور نیست. یعنی شاید دقیق تر باشه اگر که بگیم که تعدادی از اعضای اصلی کانون چاوش جریان ساز بودند، این واقعیت داره و موسیقی که ما امروز میشنویم هنوز رگه های در واقع تأثیر این افراد رو ما میتونیم درش بشنویم. اما موسیقی چاوش، موسیقی به نظر من یک دوره گذار هست، یک دوری است که ما پیش از اون داریم و پس از اون، و در اون دوره در واقع چون موسیقی دوران انقلاب هست، در نتیجه موسیقی یک زمانی هستش که به اون دوره پرداخته میشه و در اون در مورد اون یکی دو سال کشمکش های در واقع انقلابی هست و هنرمندانی که بعد از اون تاثیرگذار شدن هر کدوم راه دیگری پیش گرفتن که لزوما تکرار اون چیزی که در چاوش کردن نبود. این هستش که من تصور میکنم که اینکه کلا ما بگیم که موسیقی چاوش اونجوری که در چاوش اتفاق میفته جریان ساز بوده و یه کورانی رو ساخته، من فکر میکنم نیاز به بازنگری داره. ارزش موسیقیایی آثاری که در چاوش تولید شده رو شما در چه حد میدونید؟ من فکر میکنم بتونیم تولیدات کانون چاوش رو به دو دسته تقسیم بکنیم. یکی آثاری که بازسازی
آنچه که قدما اجرا کردن هست، یا اینکه در ادامه اون فرم آهنگسازی و اون فرم موسیقی که این به نوعی پایش در مرکز حفظ و اشاعه در اواخر دهه 40 ریخته شده بوده، اون سنتی که به اصطلاح بهش میگن سنت احیا. بخشی از ساخته های و نواخته هایی که در قطعاتی که در چاوش اجرا شده با این در حقیقت به این شیوه موسیقی است. گروه دوم، دسته دوم از موسیقی هایی که اجرا کردن، میتونیم بگیم در واقع قطعات انقلابی یا سیاسی هست. قطعاتی هستش که اشعار سیاسی داره با پیام سیاسی، موسیقی مارش هست و سازهایی که در اونجا نواخته میشه سازهایی هستن که سازهای موسیقی ارتش و نظام هست. و چیزی که جالب هست فکر میکنم در این بخش، انتخاب خواننده ها برای من جالب هست، انتخاب خواننده ها برای این برای اجرای هر کدوم از این قطعات، یعنی در واقع دو نفر خواننده خانم که جزء خانم هنگام خمان و خانم سیما بینا که از خواننده های مرکز چاوش بودند، قطعات کامل چاوش بودند، قطعاتی که اجرا می کنند همه جزء اون دسته اول میشه، یعنی برمیگرده به گروهی از قطعاتی که در واقع سنت بازگشت رو دارن اجرا میکنن. و من فکر میکنم یعنی در واقع ترانه تصنیف های قطعات انقلابی به خانوم ها داده نمیشه، نمیخونن. و من فکر میکنم این حتی در زمانی بوده که این جالبه، برای اینکه در زمانی بوده که خانوم ها در صف اول همراه با آقایون در صف و در تمام کشمکش های انقلاب بودند، ولی شاید ما هنوز که هنوز هم عادت نداریم که همراهش و عزیز رو یا ایران سرای امید و صدای یک زن بشنیم. این استش که من فکر می‌کنم اینطوری در واقع سیاست ها و انتخاب هم هنرمندان و هم جامعه بسته به ظرفیت اون دوران این انتخاب ها شده بوده در مورد موسیقی. و چقدر دایه ها و بحث هایی که در فیلم مطرح میشه مستند و مستدل هست از نظر شما؟ به نظرم اون بخشی که میپردازه در این مستند به تجربه شخصی اعضای کانون چاوش که در این مستند حاضر هستن، به نظرم یک روایت دست اوله و بسیار جالب و روشنگر هست، به دلیل اینکه از شرایط تجربه شخصی خودشون و تأثیراتی که چاوش روی زندگی هنری و کاریشون داشته صحبت میکنن. ولی به نظرم ناگفته های بسیاری هست در این مستند. برای من همیشه سوال بود که چرا چاوش 8 که با صدای خانم سیما بینا در بهار 57 چاپ و منتشر شد، چطور شد که این سال تیر ماه 1360 مجدداً چاپ شد و در اون کاستی که در واقع دوباره باز چاپ کردن آقای لطفی تار زدن و تکنوازی تار آقای لطفی جایگزین اون شد و این با یک برچسب روی اسم خانم سیما بینا برچسب داده شد. این به این دلیل به نظر من مهم هست این سوال، برای اینکه ما بعد از دهه ها هنوز با این مسئله ممنوعیت صدای زن مواجه هستیم. خب خیلی ممنونم از شما خانم رئیس سادات. کمی از فضای موسیقیایی دور بشیم و نگاهی بندازیم به فیلم از منظر ساختار سینماییش و نوع روایتگریش. در فرصت که تا پایان برنامه مونده، فرید اسماعیل پور مستندساز و پژوهشگر سینمایی همراه ما هست. آقای اسماعیل پور، این مستند رو شما چگونه دیدید؟ میشه گفت این فیلم یک مستند کلاسیک درباره گروه موسیقی و ژانری هست که در اکثر کشورهای دنیا مخاطبان و علاقمندان خودش رو داره. اینکه یک فیلم درباره گروه معروف و محبوب موسیقی ساخته بشه، ولی واقعیتش اینه که در این اثر سعی شده که از تمام ابزار سینمایی این مستندها مثل تصاویر آرشیوی، اسناد آرشیوی و عکسایی که وجود داشته استفاده بشه تا بنای بصری اثر متنوع‌تر باشه و با مخاطب همراه‌تر باشه. همینطور میشه به اهمیت این اثر اشاره کرد، اهمیتی که پیش از هر چیز اهمیت سندیت تاریخی اون هست. بالاخره ما با یک سند درجه یک مواجهیم که از یک گروه معتبر موسیقی به دست اومده و برای ما خواهد بود برای همیشه. اهمیت ثانوی اثر اینه که اتفاقات تاریخی
و سیاسی و اجتماعی جامعه ایران با قصه و سرنوشت این گروه موسیقی گره خورده و به طور غیر مستقیم و البته موازی روایت میشه. به عبارتی دیگر ما با روایتی از تاریخ اجتماعی سیاسی سالهای گذشته ایران هم از منظر موسیقیایی مواجهیم که بالاخره جذابیت خودشو داره و اهمیت و سندیت خودشو میتونه داشته باشه. خب بسیار ممنون و متشکرم از شما فرید اسماعیل پور برای حضور در این برنامه و همطور سپاس مجدد از سیما بینایی عزیز و سپیده ریسادات میهمانان این برنامه. مجله بیشتری نیست. از طریق راهی که اینجا داره زیر نویس میشه شما برام بنویسید که فیلم این هفته و گفتگوی برنامه را چطور دیدید و شما چه خاطره ای از آثار چاوش دارید توی برنامه و یه فیلم دیگه. بدرود و مراقب سلامتی خودتون و اطرافیانتون باشید.